سلام، حجت اشترزاده هستم. به درس دوم از کتاب English Vocabulary Organizer خوش اومدید. عنوان درس دوم هست Stages of Life، یعنی مراحل زندگی یا مقاطع مختلف زندگی. بریم سراغ درس. طبق معمول توی بخش اول با کلمات کلیدی این بخش آشنا میشیم. بریم سراغ کلمات. اولین کلمه رو که با همدیگه توی این درس میخوایم با همدیگه یاد بگیریم مرتبط با این تصویره. تولد یا زایمان میشه birth. یه بار دیگه میگم birth. کلمه دوم که با هم دیگه میخوایم یاد بگیریم مرتبط با این تصویره. این تصویر چه چیزی رو تو ذهن شما تداعی میکنه؟ دوران زیبای کودکی. کودکی یا دوران کودکی به انگلیسی چی میشه؟ به انگلیسی میگیم childhood. کلمه سومی که میخوایم یاد بگیریم مرتبط با این تصویره. puberty به معنای بلوغ. یه بار دیگه تلفظ میکنم puberty یا puberty. اون تی صدای د میده. puberty. و کلمه بعدی مرتبط با این تصویره. adolescence. این هم دوباره به معنای بلوغ و نوجوانیه. همونطور که میبینید اینجا دوتا کلمه داریم و هر دوی اونها به معنای بلوغه. یکیش هست puberty، یکیش هست adolescence. اما فرق این دوتا کلمه با همدیگه چیه؟ What's the difference between puberty and adolescence? از کلمه اول یعنی puberty زمانی استفاده میکنیم که در مورد بلوغ جنسی و جسمی داریم صحبت میکنیم. و از کلمه دوم یعنی adolescence زمانی استفاده میکنیم که جنبه روانی و روانشناسی بلوغ مد نظرمونه. این فرق مهم بین puberty و adolescence هست. بنابراین کلمه اول به جنبه جنسی و فیزیکی اشاره داره و کلمه دوم یعنی adolescence به جنبه ذهنی و روانی بلوغ اشاره داره. الان که کلمات جدید رو یاد گرفتیم بریم همراه همدیگه این کلمات رو در جملات استفاده کنیم و باهاشون جمله سازی کنیم. بریم سراغ مثال اول. Number 1. Was he present at the of his son? میخوایم بپرسیم که آیا هنگام تولد پسرش در اونجا حضور داشت؟ آیا هنگام زایمان پسرش در اونجا حضور داشت؟ جواب میشه birth. Was he present at the birth of his son? Was he present at the birth of his son? بریم سراغ جمله دوم. Number 2. I think I had a very happy. میگه به گمانم دوران کودکی بسیار شادی داشتم. دوران کودکیتون میاد چی میشد؟ بله میشه childhood. I think I had a very happy childhood. Number 3. Can be the best or the worst years of your life. یعنی بلوغ یا نوجوانی میتونه بهترین یا بدترین سالهای زندگیتون باشه به خاطر درگیری‌های ذهنی و روانی که تو اون سن داریم. جواب میشه adolescence.
Adolescence can be the best or the worst years of your life. Number 4. Girls usually reach about a year before most boys. یعنی دخترها معمولاً تقریباً 1 سال قبل از پسرها به بلوغ جنسی میرسن. بلوغ جنسی یادتون هست چی میشد دیگه؟ میگیم puberty. reach puberty یعنی به بلوغ جنسی رسیدن. Girls usually reach puberty about a year before most boys. الان بریم سراغ سایر کلمات. کلمه بعدی مرتبط با این تصویره. میشه marriage. marriage. به تلفظ این کلمه دقت کنید. marriage. marriage یعنی ازدواج. بریم سراغ کلمه بعد. میان سالی میشه middle age. middle age. و کلمه بعد که مرتبط با این تصویره بازنشستگی. retirement. retirement. یه بار دیگه میگم retirement. و تصویر شماره 4 سن پیری old age. old age. ولی خدایش عجب سیبیلایی داره. الان همراه همدیگه بریم این کلماتی رو که یاد گرفتیم توی جملات استفاده کنیم و باهاشون جمله سازی کنیم. در ادامه جملات داریم number 5. My first unfortunately only lasted a couple of years. میخواد بگه متاسفانه اولین ازدواج من فقط یه چند سالی دوام آورد. میشه My first marriage unfortunately only lasted a couple of years. Number 6. Now that I'm over 40, I can feel approaching. میگه الان که سنم بالای 40 احساس میکنم که میان سالی کم کم داره نزدیک میشه. میان سالی به انگلیسی میشه middle age. Now that I'm over 40, I can feel middle age approaching. approach یعنی نزدیک شدن. Number 7. I want to stop work when I'm 60 and have a long and happy. میگه وقتی 60 ساله شدم میخوام کار رو بذارم کنار و یک بازنشستگی طولانی و شاد داشته باشم. کلمه بازنشستگی میشد retirement. در واقع میگه I want to stop work when I'm 60 and have a long and happy retirement. Number 8. In his, my father wrote a book about his wartime experiences. میخواد بگه تو سن پیری پدر من یک کتاب درباره تجربیات زمان جنگش نوشت. سن پیری میشد old age. In his old age, my father wrote a book about his wartime experiences. عنوان قسمت دوم هست In my childhood. تو این قسمت میخوایم با چند تا ساختار جدید آشنا شیم. بریم سراغ ساختار شماره 1. میخوام بگم در دوران نوجوانیم. میگم In my teens. In my teens. یا میگم در دوران کودکیم. میشه In my childhood. In my childhood. میخوام بگم
تو 20 سالگیم میشه in my 20s. in my 20s. البته این رو به صورت 20s هم میتونم تلفظ کنم. in my 20s. برای اینکه بگم توی 30 سالگیم، توی 40 سالگیم، میتونم این اعداد رو با 20s جایگزین کنم. in my 30s, in my 40s و همینجور ادامه بدم و هر عددی رو که میخوام به جای 20s قرار بدم. بریم سراغ ساختار شماره 2. توی ساختار شماره 2 مثلا میخوام بگم زمانی که من یک کودک بودم، زمانی که یه بچه بودم. به انگلیسی میشه when I was a child. when I was a child. همچنین از کلمه kid هم میتونم استفاده کنم. when I was a kid. وقتی که بچه بودم. when I was a kid. یا میگم زمانی که یه دانش آموز بودم. when I was a student. when I was a student. زمانی که یک نوجوان بودم میشه when I was a teenager. when I was a teenager. ساختار شماره 3. میخوام بگم زمانی که مجرد بودم میشه single. when I was single. البته تو فارسی هم الان رواج همه از این کلمه استفاده میکنن. میخوام بگم زمانی که جوان بودم when I was young. when I was young. و میگم زمانی که داشتم بزرگ میشدم when I was growing up. when I was growing up. و این جمله میخوام بگم زمانی که دانشگاه بودم when I was at university. when I was at university. تو این قسمت میخوایم با چند تا فعل خیلی کاربردی آشنا بشیم. اولین فعل رو حتما همتون بلد هستید. فعل اول میشه داشتن. have. have. فعل دوم هم مرتبط با این تصویره. spend. spend. به معنی گذراندن، خرج کردن، صرف کردن. و کلمه بعدی مرتبط با این تصویره. grow up. grow up. به معنی بزرگ شدن، رشد کردن. و کلمه چهارم هم برای بزرگ کردن یا تربیت کردن میگیم bring up. bring up. توجه داشته باشید که grow up به معنای بزرگ شدن، bring up به معنای تربیت کردن یا بزرگ کردن. Number 1. I جای خالی my childhood in the country. یعنی دوران کودکی خودم رو توی روستا گذروندم. میشه I spent my childhood in the country. I loved walking home from school across the fields. بریم سراغ جمله شماره 2. I was in the country, so it took a long time to get used to living in London. این جمله میگه که توی روستا بزرگ شدم، بنابراین مدت زمان زیادی طول کشید تا به زندگی در لندن عادت کنم. میشه I was brought up in the country, so it took a long time to get used to living in London. I was brought up یعنی بزرگ شدم. I was brought up in the country یعنی توی روستا بزرگ شدم. It took a long time یعنی مدت زمان زیادی طول کشید. To get used to عادت کنم به زندگی در لندن. جمله شماره 3. Number 3. I in the country. So when I moved to London it was quite a shock. این هم یعنی توی روستا بزرگ شدم. خب بزرگ شدن اینجا از کلمه grew up استفاده میکنیم. I grew up in the country. So when I moved to London it was quite a shock.
یعنی وقتی به لندن اسباب کشی کردم واقعا جا خوردم. واسم شوکه کننده بود. Number 4. I جای خالی a very strict upbringing. upbringing به معنای تربیته. یعنی دوران تربیتی بسیار سختی رو داشتم. که به انگلیسی میگم I had a very strict upbringing. I had to study for 2 hours after school and had to be in bed by 9. عنوان قسمت سوم هست When I get old. یعنی وقتی که پیر شم. توی این قسمت ما 2 گروه جمله خواهیم داشت. جملاتی که سمت چپ میان و جملاتی که سمت راست میان. باید این جملات رو بخونیم و ببینیم که از لحاظ معنی کدومشون با همدیگه جور در میاد که با همدیگه مطابقتشون بدیم و به هم وصل کنیم. بریم سراغ جملات. Number 1. I don't want to go to university. یعنی نمیخوام برم دانشگاه. Number 2. I am going to spend more time with my grandchildren. یعنی قصد دارم زمان بیشتری رو با نوه‌هام سپری کنم. Number 3. Will you still love me? میگه همچنان عاشقم خواهی بود، همچنان منو دوست خواهی داشت. Number 4. We won't be able to go out as much. یعنی قادر نخواهیم بود به اندازه حالا چی بریم بیرون. باید جملات سمت راست رو ببینیم که کدوم نیمه گم شده این جمله است. Number 5. At least we'll have some peace and quiet. میگه حداقلش اون موقع کمی آسایش و آرامش خواهیم داشت. کدوم موقع؟ متوجه میشیم. الان بریم سراغ جملات سمت راست که نیمه گم شده جملات سمت چپ هستند. A. When the kids grow up and leave home. وقتی که بچه‌ها بزرگ بشن و خونه رو ترک کنند. B. When I'm old and gray. وقتی پیر شدم و موهام سفید شدن، خاکستری شدن. کلمه gray به معنی خاکستریه. اما اینجا زمانی که میگم when I'm old and gray یعنی وقتی که پیر شدم و موهام رنگ خاکستری شدن، دارن سفید میشن. بریم جمله بعدی. C. When I leave school. وقتی که درسم تمام شه، وقتی که مدرسه رو ترک کنم. و برای جمله بعد when I retire. زمانی که بازنشست شم. و جمله آخر when we have children. وقتی که بچه دار شیم، وقتی بچه داشته باشیم. الان بریم این جملات رو با همدیگه مطابقت بدیم. Number 1. I don't want to go to university when I leave school. Number 2. I'm going to spend more time with my grandchildren when I retire. Number 3. Will you still love me when I'm old and gray? Number 4. We won't be able to go out as much when we have children. یعنی زمانی که بچه داشته باشیم دیگه این همه نمیتونیم بریم بیرون. Number 5. At least we'll have some peace and quiet when the kids grow up and leave home. میگه حداقل اون موقع که بچه‌ها بزرگ میشن و خونه رو ترک کنن مقداری آسایش و آرامش خواهیم داشت.
عنوان این قسمت هست important events. event به معنای اتفاق یا واقعه است. important events یعنی وقایع مهم، اتفاقات مهم. الان همراه هم بریم ببینیم که این اتفاقات مهم چیا هستند. Number 1 leave به معنای ترک کردن. Number 2 get به معنای شدن. البته تو بعضی از ساختار ممکنه معناش متفاوت باشه. Number 3 change به معنای تغییر دادن. Number 4 have. Number 5 move. move ممکنه به معنای حرکت کردن یا حرکت دادن باشه. البته تو بعضی از ساختارها معنیش متفاوته. Number 6 lose به معنای از دست دادن. الان بریم سراغ نیمه گم شده اینا. A your wife, your father. B schools, jobs, your career. career به معنای شغل. your career. C a baby, children. D engaged به معنی نامزد. married متأهل. divorced طلاق گرفته، مطلقه. E school, home. F house. الان بریم این کلمات رو با هم دیگه مطابقت بدیم. Number 1 leave school, leave home به معنای ترک کردن مدرسه یا ترک کردن خانه. Number 2 get engaged یعنی نامزد کردن. get married ازدواج کردن. get divorced یعنی طلاق گرفتن. Number 3 change schools, change jobs, change your career یعنی عوض کردن مدرسه، عوض کردن شغل، عوض کردن حرفه. Number 4 have a baby, have children یعنی بچه دار شدن، بچه داشتن. Number 5 move house یعنی اسباب کشی کردن. و آخریش Number 6 lose your wife, lose your father یعنی از دست دادن همسر، از دست دادن پدر. توی این قسمت قصد داریم با کلماتی که الان یاد گرفتیم جمله سازی کنیم. بریم سراغ جملات. Number 1 I'm not sure what I'll do when I leave school. میگه مطمئن نیستم وقتی که مدرسه رو ترک کنم چه کاری انجام خواهم داد، چه کار خواهم کرد. It depends on my exam results. بستگی به نتایج امتحاناتم داره. Number 2 I wasn't surprised when I heard they decided. میگه اصلا جا نخوردم وقتی که شنیدم اونا تصمیم گرفتن to get divorced. I never really understood why they got married. وقتی که شنیدم اونا تصمیم گرفتن تا طلاق بگیرن. I never really understood. میگه هیچ وقت واقعا نفهمیدم چرا اصلا ازدواج کردن. Why they got married. Number 3 When we move to Bristol, the children will have to change schools. I'm worried that it might affect their studies. میگه وقتی به بریستل بریم بچه‌ها مجبورن که مدرسه‌شون رو عوض کنن. این موضوع باعث نگرانی من میشه چرا که ممکنه تحصیلات اونا رو تحت تاثیر قرار بده. Number 4 Bill's never really recovered from losing his wife in a car accident 2 years ago. یعنی بعد از دست دادن همسرش توی تصادف رانندگی 2 سال پیش بیل هیچ وقت دیگه اون آدم سابق نشد. هیچ وقت ریکاور نشد. Number 5 I want to find my own flat
but my parents think I'm too young to leave home. میگه قصد دارم آپارتمان خودم رو داشته باشم، اما والدینم فکر میکنن که برای اینکه خونه رو ترک کنم سنم هنوز خیلی کمه، خیلی هنوز بچم. I'm too young to leave home. Number 6. The place we're in now has only got 2 bedrooms. We'll have to think about moving house soon. میگه جایی که الان هستیم فقط 2 اتاق خواب داره. خیلی زود باید به فکر اسباب کشی باشیم. Part 5. The best day of my life. بهترین روز عمرم. اولین اصطلاحی که اینجا داریم هست My lucky break، به معنی بخت و اقبال. بخت و اقبالی که زندگی شما رو به یک بار کلاً تغییر میده. اصطلاح بعدی The best day of my life، بهترین روز زندگیم، بهترین روز عمرم. The best day of my life. برای بعدی داریم turning point، یعنی نقطه عطف. برای بعدی داریم the lowest point، یعنی بدترین لحظه. الان که معنی این عبارات رو میدونیم، بریم اینها رو توی جمله استفاده کنیم و ببینیم که توی جمله به چه صورت میتونیم ازشون استفاده کنیم. Number 1. I'll never forget the day I got married. روزی که ازدواج کردم رو هرگز فراموش نمی کنم. It was the best day of my life. بهترین روز زندگیم بود. Number 2. The day I decided to change my career was the big جای خالی in my life. روزی که تصمیم گرفتم شغلم رو عوض کنم، نقطه عطف بزرگی توی زندگیم بود. Was the big turning point in my life. Number 3. Being offered that job in Las Vegas was جای خالی I've never looked back. میگه این که اون شغل توی لاس وگاس به من پیشنهاد شد واقعا فرجی توی زندگی من بود. از اون موقع اصلا دیگه به گذشته نگاه نکردم. میشه My lucky break. Being offered that job in Las Vegas was my lucky break. Number 4. I've had some bad times. میگه چند تا تجربه بد هم داشتم. اما the lowest point in my life، اما بدترین لحظه توی زندگیم was probably when I lost my job at IBM. زمانی بود که شغلم رو توی IBM از دست دادم. قسمت ششم عنوانش هست Expressions with life، یعنی اصطلاحاتی که داخلشون کلمه life رو دارن. الان بریم ببینیم که این اصطلاحات چیا هستند. My, new, way. این کلمه 2 تا تلفظ داره. شما هم میتونید اون رو all و هم all تلفظ کنید. all. کلمه بعدی whole. کلمه آخر هم هست full. بریم سراغ اصطلاح اول. A جای خالی my life. میخوام بگم تمام عمرم، کل زندگیم. به انگلیسی میشه all my life. B start a جای خالی life، یعنی زندگی جدیدی شروع کردن. به انگلیسی میشه start a new life. C it's a جای خالی of life، یعنی یه روش زندگیه. میشه it's a way of life. D spend
his جای خالی life، یعنی کل زندگیشو صرف کرد، کل زندگیشو گذروند. به انگلیسی میشه spent his whole life. E in all جای خالی life، یعنی در تمام عمرم، در تمام زندگیم. میشه in all my life. و آخری F a very full life، یعنی زندگی که پربرکت بوده، هر کاری که دلتون میخواست انجام دادید، به تمام آرزوهاتون رسیدید، تمام تفریحایی که مد نظرتون بوده انجام دادید. میشه a very full life. الان همراه هم بریم این اصطلاحات رو توی جملات و مثالها استفاده کنیم. Number 1. My grandfather spent his whole life in the Navy. یعنی پدر بزرگ من تمام عمرش رو در نیروی دریایی سپری کرد. He traveled all over the world. به تمام دنیا سفر کرد. Number 2. I've worked hard all my life. یعنی کل عمرم سخت کار کردم. Now I'm looking forward to retiring. الان هم مشتاقانه منتظر بازنشست شدن هستم. Number 3. I was in India last month. The Taj Mahal is incredible. I've never seen anything like it in all my life. یعنی تاج محل باور نکردنیه. تو کل عمرم چیزی مثل اون ندیدم. Number 4. My grandmother's nearly 90 now. یعنی مادر بزرگم الان تقریبا 90 ساله است. She's been married 3 times. 3 بار ازدواج کرده and lived in 6 different countries. و در 6 کشور مختلف زندگی کرده. She's had a very full life. زندگی بسیار پربرکتی رو dاشته. دیگه تمام عشق و حالاشو کرده. She's had a very full life. Number 5. My best friends had enough of Britain. یعنی بهترین دوست من دیگه از بریتانیا کلافه شده بود. He's going off to America to start a new life. داره به آمریکا نقل مکان میکنه تا یک زندگی جدید رو شروع کنه. Have enough of به معنای سیر شدن یا کلافه شدنه. وقتی میخوام بگیم از چیزی کلافه شدیم میتونیم از این اصطلاح استفاده کنیم. Number 6. When I first started this job، یعنی وقتی این شغل رو برای اولین بار شروع کردم. I didn't like traveling up and down to London on the train every day. از رفتن به جاهای مختلف لندن اونم با قطار خوشم نمی اومد. But now it's a way of life. اما الان قسمتی از عادتام شده. اما الان بخشی از روال عادی زندگیم شده. It's a way of life. قسمت هفتم عنوانش هست decisions and choices. تصمیمات و انتخابات. توی این قسمت چند تا کلمه داریم که این کلمات رو باید توی جاهای خالی مناسب قرار بدیم. اولیش هست bad، right. بعد از right داریم wrong، wise به معنای عاقل، عاقلانه. و کلمه بعدی difficult به معنای سخت، مشکل. بریم سراغ جملات. Number 1. I had to decide if I wanted to get a job or go to university. مجبور بودم تصمیم بگیرم که آیا میخوام یه شغل داشته باشم یا برم دانشگاه. It was a very جای خالی choice. یعنی انتخاب خیلی سختی بود. It was a very difficult choice. Number 2. I'm going to give this job up and go back to college. قصد دارم که این شغلم رو رها کنم و برگردم به کالج.
I hope I'm making the جای خالی decision. I hope رو میتونیم به عنوان انشالله ترجمه کنیم. میگه انشالله که دارم تصمیم درست رو میگیرم. I hope I'm making the right decision. Number 3. I'm pleased you're going to study at Oxford. I think you have made a very جای خالی choice. میگه خوشحالم یا خرسندم از اینکه قصد داری توی آکسفورد تحصیل کنی. به نظرم تصمیم عاقلانه گرفتی. I think you have made a very wise choice. Number 4. It was definitely the جای خالی decision to come here in October. It's freezing. میگه قطعاً این تصمیم که توی ماه اکتبر بیایم اینجا اشتباه بود برای اینکه بسیار سرده. It was definitely the wrong decision. To come here in October. It's freezing. Number 5. I hear you're thinking of becoming self-employed. میگه شنیدم قصد داری کار خودتو شروع کنی. Becoming self-employed یعنی خویش فرما شدن، کار خود رو شروع کردن، کار خود رو داشتن. Personally, I think that would be a bad move. میگه شخصا بر این باورم که تصمیم بدیه، حرکت بدیه. I think that would be a bad move. یه بار دیگه میخونم. I hear you're thinking of becoming self-employed. Personally, I think that would be a bad move. درس این جلسه هم همینجا به پایان میرسه. امیدوارم که از مطالب ارائه شده استفاده کافی رو برده باشید. حتما کانال یوتیوب من را سابسکرایب کنید و با این کارتون به تداوم کار من هم بسیار کمک خواهید کرد. ممنون از همتون. همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. موفق و پیروز باشید.